کسایی که میخواهند پیجه های همسایه ها و هم محلی هایشان را در اینستاگرام پیدا کنند این ویدیو را تا آخر بیننده باشید. لایک و بکوبید که بریم سراغ آموزش. اولتر از همه مکان رو روشن میکنیم تا لوکیشن ما رو تشخیص دهد. اینستاگرام رو باز میکنیم و در اینجا در قسمت سرچ بار اینستاگرام اسم اون محله که زندگی میکنید رو می نویسید. به طور مثال من اسم محله خود را می نویسم. اگر تا اینجای ویدیو با ما بدید چنل ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش را هم فشار دهید که از ویدیوهای نو و تازه آموزشی ما مستفید شوید. بالای مکان ها کلیک میکنیم. کمی منتظر می باشیم تا باز کند، اینترنت ما ضعیف است. اینجا بالای لوکیشن ما کلیک میکنیم. قسمی که مشاهده میکنید اینها پیجه های همسایه ها و هم محله های من هستند و از این قسمت هم میتونیم که پست‌هایشون رو ببینیم، لایک کنیم، کامنت بگذاریم.